سلام دوستان گرامی، روز خوبی داشته باشید. ایام به کام. مبحث امروز رو شروع میکنیم با بحث بسیار مهمی که همه ما به صورت اجتناب ناپذیری، بزرگ و کوچک، پیر و جوان، در هر سن و صنفی که هستیم با اون دست به گریبانیم و اون چیزی نیست غیر از مرگ. رجوع میکنیم به کلام گوهروار مولا امیرالمومنین که در چه ساحتی از سخن و در چه فرازی از گفتار از رخ اندیشه نقاب برمی‌داره و جانهای شیفته واله و حیران و سرگردان و سیراب میکنه از چشمه زلال شریعت که همون حقیقت علمه اگه به درستی به اون نگاه بکنیم. انسانها بر هر اساسی که زندگی بکنن، چه اون کسی که در سایه خوشگذرانی های غفلت زاست و یا اون کسی که در دل بدبختی ها و مصیبت هاست، اون کسی که صادقانه صالح و مخلصه و آگاهه و نگاهش از دنیا عبور کرده و از پس اون سرای جاویدان آخرت و محکمه عدل الهی و روز قضاوت و حسابرسی رو میبینه. همه این انسان ها با هر منطقی از درست و غلط که دست به گریبان باشن برای خودشون و اعمالشون منطقی دارن، اما هیچ منطقی رساتر از مرگ نیست. چرا که به صورت اجتناب ناپذیر همه ما با اون دست به گریبانیم، چه اون کسی که لایق و ملحد و بیدینه و چه اون کسی که ایمان داره. البته ما نه لایق و ملحد و بیدین داریم و نه با ایمان. همه انسان ها مثل نفس کشیدن دائما طی روز پرستشو انجام میدن. یعنی انسان ها یا معبودشون بتی از هوای نفسشونه، تعلقات دنیوی، هواهای نفسانی، خونه، ماشین، پول، زن، بچه و غیره و ذالک، و یا این که معبودشون خداوند واحد و یگانه و یکتا و منزهه، خداوند سبحانه. به هر حال انسان پرستشو انجام میده مصداق آیه شریفه ارأیت من اتخذه الهه هواه تکون علیه وکیلا. دیدی اون کسی که معبود خودشو از بتی از هوای نفس خودش انتخاب کرد، آیا امیدی به هدایتش هست؟ به هر حال انسان انتخاب میکنه یا خدای یکتا یا بتی از هوای نفسش. فارغ از این قضیه، مبحث اصلی ما بحث مرگه. در خطبه قرا مولا امیرالمومنین میفرماید فردا به امروز نزدیک است و امروز با آنچه که در آن است میگذرد و فردا می آید و بدان میرسد. گویی هر کدام از شما در دل زمین به خانه های مخصوص خود رسیده و در گودالی که کنده اند آرمیده اید. اما چه آرامشی! که چه خانه تنهایی و چه منزل وحشتناکی و چه سیاه چال غربتی. گویی همکنون در صور اسرافیل دمیدند و قیامت فرا رسیده و برای قضاوت و حسابرسی بیرون شدید. پندارهای باطل دور گردید، بهانه ها از میان برخاسته و حقیقت ها بر شما آشکار شد و شما را به آنجا که لازم بود کشاندند. پس از عبرت ها پند گیرید و از دگرگونی روزگار عبرت پذیرید و از هشدار دهندگان حاملین رسالت دعوت به کنندگان به حق عبرت بپذیرید. خب ما در این خطبه قرا که معدن علم و دانش و مخزن علوم و معارف وحیه، فعلا فقط با 3 جمله اول کار داریم که میفرماید فردا به امروز نزدیک است و امروز با آنچه که در آن است میگذرد و فردا می آید و بدان میرسد. مصداق آیه شریفه که انما یساقون الموت و هم ینظرون. گویی به سمت مرگ رانده میشوید و با چشمان خود آن را مینگرید. که انما یساقون الموت، گویی به سمت مرگ رانده میشوید و هم ینظرون و با چشمان خود آن را مینگرید. آیا ما منطقی رساتر از مرگ داریم؟ رستاخیز نقاب از چهره برداشته، بالهای مرگ از شرق تا غرب عالم گسترده شده
و همه در گروه سوگند رنج‌ها و وامدار نابودی‌ها هستند تا الی یوم الوقت معلوم، تا روز و زمان مشخص و معلوم. عزیزان، آنکه سلیمان نبی بود که خداوند حکومت بر جن و انس را همراه بر نبوت و مقام بلند قرب و منزلت به او داده بود، اما آنگاه که پیمانه عمرش لبریز و روزی او تمام شد، تیرهای مرگ از کمان نیستی بر او باریدن گرفت و خانه و دیار او خالی شد و دیگران آنها را به ارث بردند. آیا منطقی رساتر از مرگ داریم؟ پس فبأی آلاء ربکما تکذبان. چرا تکذیب میکنیم حقیقتو؟ چرا تأمل نمی کنیم؟ اینجا اهمیت تحصیل آخرت مشخص میشه. تمام اومانیسما، تمام پوچگرایی ها که باعث انواع و اقسام بیماری های روحی روانی و ناهنجاری ها و هلاکت های اجتماعی شده در جوامع به خاطر عدم شناخت مرگ، عدم شناخت صحیح و درست مرگ. مسیری که حاملین رسالت، دعوت کنندگان به حق پیش روی ما قرار دادند، هدف بعثت انبیا رو مشخص میکنه که اونا راه درست و صحیح رو به ما نشون دادن. الدنیا مزرعة الآخرت. ما توی این عالم، توی این دنیا مسافریم. نهایت بهره ما از دنیا یک گودال، یک قبر به اندازه طول و عرض و قامتمون، آنگاه که خاکالود به خاک افتاده باشیم، در مسیر وزش باد و باران، در خانه درندگان، لانه پرندگان. به هر حال خشت و خاک و گور چیزی از ما باقی نمیذاره و با وعده های الهی همه ما در آینده نزدیک مواجه میشیم. چقدر قیامت و مرگ به ما نزدیکه. گویی همکنون در صور اسرافیل دمیدن و قیامت فرا رسیده و برای قضاوت و حسابرسی بیرون شد. پس تا زمانی که بدنها آماده، اعضا و جوارح فراهم، راه بازگشت مهیاست، دست از دنیا طلبی، رفاه زدگی، طمع ورزی، منفعت طلبی و این خویهای بدوی و زشت بکشیم و همه ما به ریسمان و رشته الهی چنگ بزنیم و با اعمال و رفتار درستمون دنیا رو محل و مأمنی بهتر برای زندگی و آرامش و رضایت قلبی قرار بدیم. سلامت باشید، روز خوبی داشته باشید. ایام بکام و السلام علیکم.